ترس جالبتر مال یکی از اعضای خانواده خامنه ایست. بین اینا کدومشونه؟ خب این که مصطفی خامنه ای، پسر بزرگ خامنه ایست. یه برادر زنی ایشون داره که این آقا کچل است. این کیه؟ محمد حسین خوشوقت. دقت کنید، محمد حسین خوشوقت کیه؟ پسر آیت الله عزیز خوشوقت. آیت الله عزیز خوشوقت کیه؟ یه آخوند شاخی بوده که دخترشو داده به پسر اول خامنه ای. برادر زن آقای مصطفی خامنه ای، پسر ارشد خامنه ای که ایشون باشه، خودش هم تحلیلگره، خودش هم شاخه، یه کنار زمین خاران میشینه. البته با آقای آخون کافزاد در حقیقت میبینید اینجا نشستن دارن صحبت میکنن. این هم چهرهش مداحی میکنه، روزخانی میکنه، سخنرانی میکنه، شاخه شاخه. بالاخره پسر آیت الله است دیگه، آیت الله عزیز خوشوقت. حالا این محمد حسین خوشوقت داستانی شد تو این هفته، تو 4 روز گذشته باز این پشه اومد. سرباز گمنام امام زمانه. حالا بعدا من با این سرباز گمنام امام زمان میدونم چگونه برخورد کنم. این تو 4 روز گذشته یه فایل صوتی 9 دقیقه‌ای ازش در اومد که به شدت داره میگه آقا خامنه ای و ماها ترسیدیم از جلیلی، جلیلی خطرناکه، نظامو باعث نابودیش میشه. چه کسی داره میگه؟ یکی از اعضای خانواده رهبری، که ما از اولم گفتیم این جلیلی که اومدن و قالیباف زدن، اصلا حالا ما تحلیل داریم که بازی اصلی بازی خامنه ای است، اما این تحلیل است، چیزی که روتین است. خامنه ای دفاعش از قالیباف بوده، رأی به قالیباف داده، آقای حاجی زاده و غیره اینا، و سختم هم هست بگیم که همه اینا بازی کردن دیگه، یعنی چون بخواد که اعتبارشون هم هست، اومدن دارن میگن آقا خامنه ای اومده برگردن نشون میده قالیباف. بعد رأی که میره برای آقای جلیلی تو بحث روتین، یعنی تو دهنی به خود خامنه ای. این واقعیتی که الان رخ داده. حالا این واقعیت رو ما شاید تحلیلای دیگه هم بتونیم روش داشته باشیم، ولی اونها تحلیله تا زمانی که دیتای جدی نداشته باشیم دیگه. فعلا ما یه گزاره‌ای داریم که بدنه اجتماعی انقلابی تو دهن خامنه ای زده، در کنار اینکه مردم ایران که تو دهنش زدن شرکت نکردن، 60% شرکت نکردن، 20% رأی به پزشکیان یعنی نه به خامنه ای، اون بدنه انقلابی هم نه به خامنه ای گفته، یعنی این وضعیت خامنه ای. برای همین الان جریان جلیلی میگه چرا ما کودتا نکنیم وقتی که خامنه ای دیگه جایگاهی نداره. حالا از اعضای خانواده خامنه ای آقای محمد حسین خوشوقت، برادر زن مصطفی خامنه ای، فایل صوتی اومده 9 دقیقه، 4 روز پیش اومد. من خب برای اصالتش، چون من اینجور فایلا برام مهمه که اصالتش تایید بشه، اصالت این تایید نشد تا اینکه دیشب ایشون یه توییت زد. توییتی که زد من مطمئن شدم که فایل صوتی مال خودشه، البته تکذیب کرد، ولی این تکذیبش جوری بود که یعنی من گفتم. توییت آقای محمد حسین خوشوقت، برادر زن مصطفی خامنه ای، میگه در برخی گروه ها یک کلیپ صوتی افشاگرانه و تأمل برانگیز علیه آقای جلیلی و فرقه خطرناک پایداری در حال وایرال شدن است که ادعا میشود گوینده منم. این ادعا را قویان تکذیب میکنم. تو اینجوری که تکذیب کردی یعنی کار خودته. ببین میگه افشاگرانه بوده، تأمل برانگیز بوده و فرقه خطرناک پایداری، همون شد. یعنی اومد جوری گفتش که من مثلا این فایل صوتی مال من نیست، که همه بفهمن مال اینه. من تا 4 روز این فایل صوتی در اومده و من الان تو این 4 شبی که گذشته، شما دیدید من هیچ چی صحبت نکردم در مورد فایل صوتی محمد حسین خوشوقت، چون در مورد اصالت این فایل صوتی شک داشتم. با نوشتن این توییت از آقای محمد حسین خوشوقت قطعا میگم که صدای خوشوقته و ایشون علنا گردن گرفته این فایل صوتی رو. این چه جور تکذیبیه؟ همین چی شد؟ بنابراین با این حرفی که زدم، بریم ببینیم که آقای برادر زن آقای خامنه‌ای، مصطفی خامنه‌ای، چه چیزی تو این فایل صوتی برای ما داره. سلام برادر، خیلی ممنون از یکی بهش زنگ زده و این فایل صوتی داره. حالا اتفاقا تو تلگرام جایی برای یکی فایل صوتی فرستاده، اصلا شاید خواسته خودش پخش بشه. این خیلی روز به مرسی بابت استیکر عزیزم. سلام برادر، خیلی ممنون از این همه محبت توی وایست که مشخصه خیلی نگرانی برای کشور عزیزم، و من خیلی خوشحالم که شما اینجوری صادقانه وایس گذاشتی، من بسیار تقدیر میکنم. ببینید من متاسفانه توی جلسات خصوصیشون
در اومده که اینها میگن حرف آقای خامنه ای نظر یک شخصه، یعنی اینا نظر آقای خامنه ای رو اصلا به قول معروف به عنوان یک نظر یک ولی قبول نداشتن این آقای جلیلی اینها، و دلیل انحراف هم این. حالا شاید شما دسترسی به خب میگه که برادرزن مصطفی خامنه ای میگه اینا تو جلساتشون آقای جلیلی اینا نظر خامنه ای رو میگن نظر شخصه نه نظر ولی، از سقف برو بالا. وای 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 نظر ولی و خب تو نمیفهمه، مگه تو آدمی که در دنیای شیعه بگی که نظر ولی مثلا نظر شخصه؟ یادم باشه شیعه گوسفند است، بر حرف چوپان خود نباید حرف بزنه. آقای محمد حسین خوشوقت، پسر عزیز خوشوقت، برادر زن مصطفی خامنه ای، پسر ارشد خامنه ای، میگه آقای جلیلی چی؟ نظر خامنه ای رو نظر شخص میدونه. اینا همون صحبتی که آقای سلیمی کرد که پاش برسه ما علیه جمهوری اسلامی کودتا میکنیم، جمهوری اسلامی جدی تری رو پیاده میکنیم. فتنه اینجاست. 61% که خامنه ای میگه مردم تحریم کردن، نزدیک 20% هم که از اونها رأی دادن به پزشکیان، 80% نه قاطع به خامنه ای دادن. از اون 20% دیگه 17%شون نه قاطع باز به خامنه ای دادن، چون رأی دادن به جلیلی در حالی که نظر خامنه ای قالیباف بوده. حالا اینجا داری میگه خوشوقت. اطلاعاتون محدوده، ولی من چون جز حلقه اول بودم توی این دوستان و میدونم چقدر اینها آسیب زدن. میگه من حلقه اول افراد نزدیک به جلیلی هم بودم، آقای خوشوقت میگه. و همچنین تو وزارت نفت میدونم چقدر آدمایی که کاشتن درگیر دل دزدی هستن و هم و میگه کسایی که تو وزارت نفت کاشتن همشون دارن دل دزدی میکنن. اینا کدای خیلی مهمیه. آدمایی هم که آقای جلیلی معرفی کردن اون جریان انحرافی خطاب کردن. ببینید شما، ببخشید بچه، من یه واژه زشتی به کار بردم، گوسفند رو مقایسه کردم با عزیزان شیعه کاشتن. ببخشید بابت این توهین، نباید به گوسفند توهین کرد، ببخشید. شما در اینترنت سرچ کنید آقای مصباح یزدی بعد از فوتش آقای به نام منیرالدین حسینی جانشین ایشون شد و تا سال 70 خورده 80 بود و بعد که به رحمت خدا رفت آقای به نام میرباقری، الان هم ایشون آقای میرباقری رو سرچ کنید. ها این آقای میرباقری، حالا بعدا ما تخصصی باید روش کار کنیم، یک چیزی شبیه مصباح یزدیه، خیلی خطرناکه. اندیشه های اسلامی قاطی با مارکسیس از نوع ماونیسم، نه مارکسیس از نوع مثلا لنینیسم، از نوع ماوه، خیلی خطرناک به حرفای آنچنانی. و این آقای میرباقری، حالا من یکی دو تا صحبتش گوش کردم، همینجوری تیکه میندازه یه جاهایی به خامنه ای و جلیلی و طیفش و امیرحسین ثابتی. و من گفتم بهتون یه روز این ثابتی ها همشون بهایین، یادتون باشه چه ضربه بزنه به خود این شیعه. دمش گرم، درود بر جلیلی، برو از درون اینا ضربه بزن. اینا پیرو اون حاج آقا میرباقری هن. حالا کی داره میگه؟ محمد حسین خوشوقت داره میگه، این خیلی مهمه. ببینید کی هست اینها، رهبر خودشون رو آقای میرباقری میدونن. برادر من درد دلم از شما بیشتر از سر جریان انقلاب. نکته اینه که اینا آقای خامنه ای رو به عنوان رهبر، یعنی در ظاهر جلوش خم و راست میشن، ولی در باطن هرچی میرباقری بگه است. شما دو بار سرچ کن چیزای سخنرانی های آقای میرباقری. حالا رو میرباقری کار داریم، مثلا اگه جلیلی انتخاب شد میریم رو سر داستان میرباقری، چون الان سرم شلوغه بابت اسرائیل و اینا. نخست وزیر نتانیاهو درگیری های خودشو داره، اونجا دارم بررسی میکنم اینا. میرباقری رو به موقعش رو میکنیم، میایم افکارش آنالیز میکنیم اینا. ولی الان این نگرانی، در کنار اینکه مردم ایران نگرانن جلیلی بیاد و اینا یه بخشی میخوان رأی بدن پزشکیان، نگرانی در جبهه انقلاب خودش جالبه. قالیباف میخواد به پزشکیان رأی بده، بدنه حلقه اول قالیباف از جمله حامد عاقل و اینا میخوان به پزشکیان رأی بدن. خانواده به مهدی باکری، دیدید که احسان باکری پسر بزرگش اومده واکنش نشون میده، خانواده بروجردی میاد واکنش نشون میده، و الان محمد حسین خوشوقت. یعنی جلیلی تو کی هستی که همه، حتی هم این وریا اون وریا بالا پای همه ببین جفت کردن از اینجا. برای همین بهت ببین، بر اساس صحبت آقای محمد صدر از اعضای تشخیص مصلحت نظام، پیروزی جلیلی روند فروپاشی جمهوری اسلامی رو تسریع می‌بخشد.
پس بنابراین ما در روز جمعه در خونه هامون تخمه میشکنیم، امیدواریم جلیلی بشه، هرچند که بعید میدونم پزشکیان انتخاب میشه، ولی اگر جلیلی شد با دوممون روز شنبه گردو میشکنیم. حرفای آقای میرباقری بیانیهاشو بخون ببین چند بار تنه به تنه رهبری زده. این شخص کسی که ادعا داره من باید رهبر شم، این شخص کسی که جبهه پایداری رو راه انداخته و اینها قدرت طلبن، اینها تشنگان قدرتن. من نمیخوام که خدای نکرده ذهن شما رو شستشو بدم، فقط میخوام روشنگری کنم براتون. من الان یک فردی که بیاد به من بگه من دزد هستم لطفا منو به کار بگیر، میتونم مواظبش باشم، وسایلم رو جلو دستش نذارم دزدی نکنه. ولی یک کسی که میاد میگه من بچه پیغمبر هستم بیاد و بعد ببینیم مثل امثال آقای محمدی پور که رئیس مستقیم خودم بوده، آقای جلیلی معرفیش کرده، 30 میلیون دلار خورده، همینجوری راست راست داره تو خیابون میچرخه و این قدرتی که پشتشه، این آدما همسالای جلیلی نمیذارن اصلا بره تو زندان. یعنی اصلا الان رای باز بیرون فقط سوال جواب میکنن ازش. این آقای محمدی پور الان صف اول آقای جلیلی میشینه به عنوان حامیانش. خب دیگه به قول شما فرمایش قشنگ بود، گفت دیگه تکلیف ما دیگه تکلیف خودمون روشن. و شما فکر میکنید کسی که با آقای قالیبافه دوست داره بره با آقای پزشکیان؟ نه عزیزم، من بین حضرت امیرالمومنین میفهم میگه بین بد و بدتر هنره که تو کدوم رو بتونی تمیز بدی و انتخاب کنی. حمیدی میگه که ما داریم رأی میدیم به پزشکیان، یعنی برادر زن خامنه ای در این دور میخواد رأی بده به پزشکیان. پس اینجا ما از طریق محمد حسین خوشوقت میتونیم نزدیک بشیم به افکار خامنه ای که در این دور بعدش نمیاد پزشکیان باشه. حتی اینا با روایت های دیگه، یعنی خود جلیلی رو احساس خطر کردن. نه بین خوب و خوبتر، خیلی سخت نیست بین خوب و خوبتر. من بین آقای جلیلی و آقای قالیباف، آقای قالیباف انتخاب کردم چون میدونم مخلص رهبره، میدونم مخلص مردم کار کرد. ولی بین آقای پزشکیان و آقای جلیلی نمیتونم اون جریان انحرافی رو تحمل کنم، چون خودم به شخص دوستانم همه افرادی که آسیب دیدن میدونم به خاطر نیرنگا و فریبهای این آدم هست، آدم هایی که درگیر تزویر و ریا هستن. شما شاید به صورت عوام داری به قضیه نگاه میکنی، مثلا که ایشون آدم عادی، آدم مردمیه، ولی ببین آقای احمدی نژاد چی شد آخرش، با رهبری فوش میده. شما که اینقدر نگران گفتمان انقلاب هستی، ببین آقای احمدی نژاد که سال 84 رأی گرفت همه با همین فکر بود، الان به کجا رسید؟ لطفا یکم بصیرتمون رو زیاد کنیم، لطفا اینقدر با تعصب به قضايا نگاه نکنید، بصیرتتون رو زیاد کنید، از ترس جلیلی نرید رأی بدید پزشکی ها. جلیلی برای ما عالیه بابا، بذارید جلیلی بیاد. هرچند میدونم مردم یه بخشی ترسیدن رأی میدن و خود نظام هم ترسیده شده باشه تقلب میکنه پزشکیان بشه، اینو بگم بهتون، ولی بذارید جلیلی بیاد جدا. مرسی همیاران دیگه. ببین تا کجا ما داریم اطلاعات، تا کجاست دیگه. ببین یه وقت شما این آقای قالیباف، من یکی از دلایلی که این صحبت خانواده خود خامنه ای، محمد حسین خوشوقت برادر زن مصطفی خامنه ای بودم و پایه کارش بودم، از جیبم هزینه کردم براش، اینه که ایشون میخواست با دنیا تعامل کنه. یعنی نگاهش دوگماتیک نبود که بگه نه الا و للا این که ما میگیم درسته، بقیه همه تو مسیر غلطن. اینها تو دنیای رویایی خودشون زندگی میکنن، تیم آقای جلیلی و تیم آقای در واقع میرباقری که آقای فهمیدی میگه من قبلا خودم حمایت کرده بودم از آقای جلیلی، باشون نزدیک بوده، تو جبهشون بوده، آشنایی زیادی داره از میرباقری، آقای آخون میرباقری که پدرخوانده جریان این پایداری آقای جلیلیه. جلیلی ببین چجوری امیرحسین ثابتی مریدش جلیلیه شده، حتی حدی شده که شده دختر جلیلی. خود جلیلی مرید میرباقریه و این داره میگه آقا من خود میرباقری و جلیلی اینا نشست و برخاستا داشتم سالها، یک بحث شناخته و اینجا احساس نگرانی داره میکنه. جلیلی خودش مرید آقای میرباقری گفت، ببین اینجا تیم آقای در واقع میرباقری که آقای جلیلی خودش مرید آقای میرباقری. ببین شما فرقه باطنی رو در زمان صفوی ببین، همش با ظاهر فریبنده میرفتن ولی در باطن کار خودشون رو پیش میبردن. یعنی اینا شیعه هم نیستن، حتی یک فرقی از شیعه هستن. ببین کار به کجا رسید، میگه جلیلی حتی شیعه هم نیست. شما ببین اون سریالی که الان ساختن مال حشاشیون رو برو نگاه بکن، ببین اون آقای حسن صباح که بود با چه طرز فکری بود. وقتی از عمل کرده این افراد آگاه باشی و ببینی بذاریش کنارو، میبینی چقدر نزدیکی به اون فرقه
باطنیون. با حسن صبا مقایسه، با حسن صبا و فرقه حسن صبا مقایسه کرد جلیل. جالبه دوستان، یه لعنت بر دل سیاه حسین و علی حرام لقمه بفرستید و این برنامه رو لایک بکنید خواهشن. این لایک هایی که میکنید به مثابه اینه که در روز عاشورا شما، یعنی ثواب لایک کردن در زیر برنامه من در حدی است که انگار در روز عاشورا شما هم کمک کردید برای اون سر حسین که قچقچ بشه. یعنی این لایک ها شما رو میبره به صحرای کربلا، نه نه در جبهه حسین، در جبهه شمر عزیز که بزنی خار مادر حسین رو یکی کنی. پس بنابراین چون پاهاتون میرسه کربلا که یک بار دیگه خار مادر حسین و لشکرش رو سرویس کنید، حکم ثوابش اینه که الان لایک بزنی به برنامه من. آره عاشقتونم. یعنی میخوام بگم که ما درگیر انحراف شدن این دوستان خیلی سالم هست. خود حضرت آقا با آقای مصباحی ازلی چقدر مماشات کرد که در واقع تا به رحمت خدا رفت، ولی خب جریانشون هنوز خیلی جالبه. حتی میگه خامنه ای با این آقای مصباح یزدی مماشات کرده یه جایی. قدرتمند سر پاست، هر روز هم آدم میذارن این ور اونور، پولای کلفت میدزدن، جریانشون رو قوی تر میکنه، آدمای بیشتری میذارن. تمام مسئول دفترها، رئیس دفترهای همه وزرا، همه زیردستاشون تا آبدارچی بگیر همشون رو گذاشتن پایداریچی تو این دو سال گذشته. آقای رئیسی همینا در واقع بی آبروش کرده بودن که کار نمیکردن، فقط در واقع چیز میکردن دیگه، مثلا براش فقط شعار میدادن، عدد سازی میکردن که آبروی بنده خدا رو بردن. وای وای وای، یالتونه رئیسی هی میگه من آمار اینو، من گفتم آقا این پدر سوخته داره آمار سازی و البته دستاورد سازی میکنه این رئیسی. حالا برادر زن خامنه ای، برادر زن پسر ارشد خامنه ای، مصطفی خامنه ای، آقای محمد حسین خوشوقت، پسر آیت الله خوشوقت، عزیز خوشوقت، چه چیزی میگه. میگه جلیلی و تیمش برای رئیسی آمارسازی فیک میکردن، همین چیزایی که نمودارهایی که جلیلی رو میکنه، میگه آمارسازی فیک میکردن، آبروی رئیسی رو بردن که دیگه رهبر مجبور شد که رئیسی رو سرش رو زیر آب کنه. من میگه کارشکنی میکردن، کار نمیکردن برای رئیسی. آقای عبدالملکی ببین چقدر سال اول چقدر بیابرو کرد که همون سال مجبورش کردن از وزارت کار بره. من نمیخوام حالا تاله کلام کنم، پرحرفی کنم، ولی شاید سوء تفاهماتی برای خیلی ها مثل شما پیش میاد که من حتما در واقع اینو به همه این وایس رو اصلا بذارم توی گروه. الان تو که الان که اومدی الکی تکذیبش کردی که، از وایس هم خودت گذاشتی تو گروه. حالا که فکر نمی کردی اینقدر تو اون گروه خانوادگی نزدیکان خامنه ای این وایس درس پیدا کنه پخش بشه، البته شاید هم مخصوصا این کار کردی بازیت باشه، چون اون مدلی که تو تمام 4 روز این وایس دستمه، تو این 4 روز دو دل شک بودم که صحبت و صدای شما هست آقای خوشوقت یا نه. مرسی که با این توییتی که زدی در حقیقت منو مطمئن کردی که مال خودته. جوری این تو رد کرده که وایس مال من نیست که، یعنی دیگه آقا مال منه دیگه، که همه هم بشنون صدای بنده رو، ببینن که ما چه دیدگاهی داریم و اصلا به چیز مال دنیا و حب دنیا نیست کاری که میکنه، به حب وطنه. یعنی ما باید به این فکر کنیم که وطن ملی فکر کنیم، نه جریان و اصولگرا و اصلاح، همه اینا پشمکه. ما فقط باید به جریان وطنمون فکر کنیم. کی به فکر وطنه؟ همین مونده بود پسر آیت الله عزیز خوشوقت، برادر زن پسر ارشد خامنه ای، آقای مصطفی خامنه ای که آخونده خودش هم روزخانه، برای ما سخن از وطن بگه. وقتی که تو سخن از وطن میگویی، من میخوام خاک بر دهان کنم، خاک بر سرتون کنم. شما هم وطن اگر میشناختید که دختران این سرزمین رو به خاطر پوشش نداشته فاطمه زهرای فاحشه دو عالم به کشتار و به زیر مشتلگد پوتیدانتون نمی بردید، بی شرفا تو ون گشت ارشاد نمی داختید. الان من تا الان فکر میکردم آقای غالیباف، الان گزینه ها کم شد قرمه. فهمید چی شد؟ اینم ببین خانواده خامنه ای هم اینه، برای همین تحلیل ما اینجوری شد، میگه من فکر میکردم قالیباف رئیس جمهور میشه، میگه الان گزینم کمه. برای همین بود هفته پیش ما شوک شدیم، چون ما تحلیلمون این بود که نظام برای قالیباف یک تقلب گسترده میکنه و خب این کارو نکرد، تقلب کلی کردن که مشارکت بره بالا، یعنی آمار مشارکت رو بالا بدن. ولی ببینید این تحلیل ما که در مورد قالیباف درست در نیامد، همه اینجوری بودن. یعنی ببین در سطح آقای خوشوقت که برادر زن پسر ارشد خامنه ای، این هم میگه من فکر میکردم قالیبافه. خیلی مهمه، مگه من میتونم گزینه ایجاد کنم براش؟ من به فکر وطن رو
الان نمیبینم تو آقای جلیلی، فکر میکنم آقای جلیلی داره دروغ میگه، چون 2 سال نیمی گذشته 70% بدنه دولت رو ایشون چیده. الان ببین وضعیت به چه شکله، یا واقعا از اون عددسازی و اینها ما باور کردیم که داریم اینجوری گارد میگیریم که میگیم نه شما داری اشتباه میکنی، اینا آدم های خوبی هن. یا اینکه اگه در واقع متوجه هستیم که این اشتباهات دولت رئیسی، این خطاهایی که پیش اومده، اون گاف های سنگینی که داده بدنه دولت، اونها رو متوجه میشین که کی تو پاچه شهید رئیسی کرده، کی تو پاچه شهید رئیسی داره میگه تمام آمارا فکسازی ها تمام برنامه های غلط و آقای جلیلی کرده تو واژه پاچه استفاده کرد، پاچه رئیسی. یه بار دیگه بگو پاچه رو خوشم اومد. بدنه دولت، اونها رو متوجه میشین که کی تو پاچه شهید رئیسی کرده، کی این آدم ها رو به اون معرفی کرده. شما ساداتی نژاد رو ببین، چای دبش که اصلا دیگه معروف شده که این قصه دیگه الان شوخی شده، مضحکه شده برای همه. الان آقای جلیلی نه آقای محمدی پور نفت رو گردن گرفت، نه آقای ساداتی نژاد رو. خانم آقای رئیسی چند بار تماس گرفت که این آقای محمدی پور رو تو شهریور ما از سر جاش بلندش نکنن، ولی خب بالاخره اینقدر خرابکاری کرد، به جای یه محصول دیگه نفت خام داد به چین، آبروی کشور رو تو مجامع بین المللی بود، از اون طرف پول گرفته بود از شرکت ها، هر کدوم چند میلیون دلار ازشون پول گرفته. چه بخور بخور یه تو رأس نظام. الان اداره سازمان اطلاعات سپاه داره میبره میارتش، ولی اینها اینقدر قدرتمندن، این رای باز این آدم نذاشتن تو باشه، نذاشتن زندانیش کنن. رای باز به زندانی میگن، 8 صبح میره تا 4 بعد از ظهر، 4 بعد از ظهر میتونه بیاد خونهش و بره سر زندگیش، دوباره 8 صبح برخوش به زندان معرفی کنه. رای باز اینه. در مورد جمیله هم گفت که تو انتصابات دخالت داشته. این یکی از دلایل چندگانه‌ای که رئیسی رو خامنه‌ای تصمیم گرفت بکشه، یکیش بابت همین بحث جمیله و اینا بود، یکیش بحث علم الهدا بود، یکی بحث ایستادگی رئیسی در برابر گران شدن بنزین بود، مجموعی از اینا و البته ناکارآمدی ها و فشارهای دیگری بود که تصمیم گرفتن که رئیسی دیگه زودتر بره اون دنیا پیش مولاش. به هر حال من قصد پرد الان گوگو یکی از اینایی که اختلاس کرده بود اینا، جمیله اینو نذاشتش که ورش دارن و این تو انتصابات بس نشون میده که جمیله چه دخالت هایی میتونسته بکنه. اینا صحبت های آقای خوشوقته، جالبه. فی ندارم، فقط خواستم که نظراتمو بگم، نظرات تیمی که با ما هستن، جامعه مهندسینی که با ما هستن. ما بحث بدنه کارشناسی، من تفکر رو دارم عرض میکنم، شخصی نیست نگاه من، نگاه خودم به تنهایی نیست. قاطبه دوستانی که ما داریم در بدنه وزارت نفت و وزارت نیرو، نگاهشون همینه که این آقایون مشکل دارن، این آقایون ایراد دارن، باید نباشن بر سر کار. حالا با آمدن آقای جلیلی که قطعا دیگه موندنشون که هیچی، پا میگیرن شدیدن، همه رو میزنن میسوزونن. ترامپ هم که از اون ور داره برنده میشه، هیچی، فقط ما مونده یه جنگی را بندازیم اینجا. اینا میگن جنگ بشه مامزمان زودتر بیاد. اینا با این طرز فکر خطرناک و رادیکالیه. ببین اینا چقدر سوپر مذهبی انقلابی جلیلی، حتی حالا اینا میگن فرقه انحرافی، که خود اطرافیان خامنه ای و خود خامنه ای هم یه مقدار ترسیدن. خیلی حرفه. ما که نمیتونیم که همینجوری کشورمون رو دست این آدما بدیم. اینه که من خواهش میکنم هر نفر، یک نفرم شده با خودش بیاره پای کار، هر عزیزی تا الان هر چه کار میکرده برای در واقع کار انتخاباتی میکرده، برای کشورش تلاش میکرده، دیگران متقاعد میکرده که خونه نشینن و رای بدن، الان بیاره پای کار و با آقای پزشکیان رای بده. چرا با آقای جلیلی رای بده که این جریان منحرف پا بگیره، قدرتمند بشه؟ شب شما باشه. خب ببینید، در کنار این قضیه که حالا ایشون صحبت و افشاگری خیلی مهمی بود که آقای خوشوقت کرد، خانواده رئیسی که دور اول سکوت کرده بودن، در دور دوم زهرشون رو به خامنه ای میریزن و از جلیلی حمایت میکنن. این خیلی نکته مهمیه. نظر خامنه ای رو قالیباف بود، چون دور اول بحث قالیباف هم که هنوز نرفته بود کنار اینا، خانواده رئیسی میدونیم که لجن الان با خامنه ای، به خاطر که اونا اعتقاد دارن که خامنه ای رئیسی رو کشته، شواهد هم داره اینو نشون میده. ولی دور اول خودداری کردن، سکوت کردن و خب به این کلاس های غیر فقهی آقای علم الهدا به دستور خامنه ای بعد از مرگ رئیسی جمع شد. یعنی خیلی جا تو این 50 روز به آقای علم الهدا اجازه برگزاری کلاس غیر دینی ندادن، غیر فقهی ندادن، کلاس های دیگرش رو بستن نمیذارن.
خامنه ای داره آقای علم الهدا رو محدود میکنه. تو دور اول اینا به خاطر که قالیباف تو صحنه بود جلوی خامنه ای حرفشون داد تا نشه از هیچ کاندیدی حمایت نکردن، اما خانواده رئیسی از جمله جمیل جون الان اومدن و امروز از آقای جلیلی حمایت کردن. اینا خیلی نکات مهمیه که الان خانواده خامنه ای از جمله آقای خوشوقت داره میگه آقا جلیلی خطرناکه. و من به نظرم در دور دوم خامنه ای نظرش روی پزشکیانه و جامعه هم یه بخشی از آقای جلیلی ترسیدن، حتی حق هم دارن از جلیلی بترسن به هر حال، ولی واقعیت اینه که جلیلی چه ترسناک باشد که هست، که منم حرفاشو شنیدم واقعا حرفای جلیلی ترسناک است، ولی جلیلی اختیاری نخواهد داشت، همونطور که پزشکیان نداره. نگرانی از جلیلی اینه که ما رو وارد جنگ با اسرائیل یا آمریکا بکنه. ببینید جنگ با آمریکا و اسرائیل، البته با آمریکا بعیده، ولی واقعا بر سر لبنان اگر ما دخالت کنیم اسرائیل تصمیم گرفته بزنه و شوخی نداره اسرائیل تو این قضیه، چون بحث ما کار بدی کردیم، یعنی جمهوری اسلامی کار بدی کرد در سر بحث طوفان الاقصی و غیره و اینا حمایت کرد در ادامه داد و تو اونو گذاشتی در بحث موجودیت. یعنی وقتی شما بحث موجودیت بشه شوخی نداره، بحث امنیت و موجودیت دیگه یه جاییه که تو اون طرف حتی اگه نخوادم مجبور بره جلو. مثل مشکلی که من تو این جزیره پیدا کردم، خب من دوست نداشتم یه نفر سه سال چهار سال که الان دیروز بود دیگه، دیروز دادگاه داشتیم، این بنده خدا زنگ زد و من کرونا گرفتم، پیچوند که مثلا نیاد، که خود منشی اونجا برگشته بهش گفته که حالا فکر میکرد من میرم دادگاه، من قرار بود فقط وکیلم بره، ولی جالب بود زنگ زد و من کرونا گرفتم، ترسید بیاد دادگاه دیگه، که بهش گفت اگر کرونا گرفتی اگر گواهی نامه نگیری 3000 یورو به خاطری که نه، و این 3000 یورو یعنی دو ماه حقوق این بنده خدا، گفت 3000 یورو جریمت میکنیم تا این حد. بحث بر سر اینه که وقتی که طرف منو انداخت تو خطر امنیتی بر سر بچم و اینا، من مجبور شدم که اینو اذیتش کنم و مجبورم تا سال 2050 بکشونم. شما اسرائیل رو تو این همچین فضایی، چون من درک دارم از این قضای امنیتی و موجودیتی، اسرائیل رو تو خطر امنیتی موجودیتی، و یادتون باشه کسی رو که تو خطر امنیتی موجودیتی بندازی تا آخر مقاومت میکنه و دهنتو سرویس میکنه. و اسرائیل خواهید دید چگونه حزب الله رو عقیم میکنه، حماس رو نابود میکنه، و لازم بشه برخلاف مخالفت در حقیقت، برخلاف میل در حقیقت آمریکا و مخالفت آمریکا، به جمهوری اسلامی در بخشای هسته‌ای حمله خواهد کرد. این اتفاقات میفته. حالا این میخواد پزشکیان رو کار باشد، میخواد جلیلی باشد. پس بنابراین درست جلیلی ترسناک و خوفناکه، تعارف نداریم، منم حرفای جلیلی رو شنیدم واقعا ترسناکه و تعارف نداریم، من حرفای آقای پزشکیان قومگرا رو شنیدم به مراتب آدم منطقی تریه. واقعیت هاست، این علنیه، معلومه که پزشکیان داره حرف به منطقی تر میزنه، منتها خیلی بیسوادانه، منتها خیلی منفعل، بدون برنامه، نمیتونه حتی برنامه هم داشته باشه. ببین اتما از پزشکان یه چیزش خوشم اومد، گفت برنامه ندارم، این صداقتش رو نشون داد. من تنها چیزی که در کنار تجزیه طلبی و غیره پزشکیان دیدم، سطح صداقتش رو من خوشم اومد اگه بابتی، یعنی اومد گفت من برنامه ندارم، من مخلصه ولی خامنه ای هم خوب هست، برنامه هم ندارم، گفت نمیدونم من باید چیکار کنیم. یعنی اینا نکات مثبتی بود اتفاقا برای، چون اونی که میگفت من برنامه دارم توهم داشت توهم میفروخ، و همین الان هم آقای خوشوقت داره میگه آمارایی هم که دادن و الان داره ارائه میده، همین آمارا رو هم به رئیسی داد، اینا آمارسازی و فیکه. برنامه طولانی شد، مرسی. و به هر حال خانواده رئیسی هم امروز از آقای جلیلی حمایت کردن، روز جمعه بالای 90% آقای پزشکیان رئیس جمهوره، برآوردی که ما داریم میکنیم، و آقای جلیلی شکست میخوره، هم نظر رهبری بر روی پزشکیانه، هم مردم یک بخشی میترسن، من نمیتونم بگم مشارکت پایین تر از دور اول خواهد بود، یک بخشی چون مردم از جلیل ترسیدن، شاید یه خود مشارکت از 26% که در دور اول رأی دادن در دور دوم امکان داره که یه مقدار بیشتر رأی بدن که آقای پزشکیان بشه، چون ترسیدن مردم از آقای چیز. البته این اشتباهه، چون پزشکیان خوفناک هست ولی کاری نمیتونه بکنه، هر کاری که قراره بشه به دستور خامنه ای انجام خواهد شد به هر روی، ولی اگه جلیلی بشه من بیشتر خوشحال میشم، چون سپر حفاظتی رژیم برداشته میشه و رژیم بدون جلیقه نجات، بدون جلیقه ضد گلوله در برابر حجم و گلوله های بدنه اجتماعی توده مردم و بدنه اجتماعی سوپر حزب اللهی که مطالبات واقعا موهومی در حد حجاب اجباری و یا اعزام به جبهه های جنگ غزه دارن،
اینها رو به روی خامنه‌ای بهتر وای میسن. ولی اگه جای پزشکیان باشه این سپره رو و این در حقیقت ضربگی رو در حقیقت مثل این راستن جاکر دو بود برمیه چی میگم من لاشو هم لاشو خواهد بود. لاشو یعنی لای هر چیزی قرار میگیرم، لای در قرار میگیره اینا. آقای پزشکیان لای نظام و بدنه اجتماعی مذهبی قرار میگیره و خامنه ای رو میتونه براش یک سپری قرار بگیره. لاشو هستش ایشون.